اما قسمتی که میبینین بیت کوین داخل یک ویج است و یک کانال نزولی تشکیل داده و هر لحظه میتونه که کانال رو به بالا بشکنونه و اگر بشکنونه دقیقاً تا کدام قیمت ها میتونیم بریم. دفعه قبل وقت شکستان تا کجا تونست که قیمت بالا بره؟ دفعه قبل زمان کانال شکستان چقدر بلند رفت؟ چند بار است که تکرار شده؟ الگوهای از داخل بیت کوین که هر بار تکرار شده رئیسه. اگر شما درست بتونید حدس بزنید و درست تحلیل بکنید میتونید از بیت کوین خیلی زیاد فایده بگیرید. بریم امروز چقدر در مورد بیت کوین ببینیم که بیت کوین چه حرکت‌هایی را فعلا ساخته رئیسه و کدام قیمت‌ها برای بیت کوین بسنده است و خریداری بهتر است برای بیت کوین. اولتر از همه این الگویی که شما میبینین یک الگوی سعودی نیست، الگوی نزولی است که روندش سقف و کف پایین‌تر زده رئیسه و اینجا بهترین استراتژی است که وقتی قیمت به سقف میرسه ما شورت بگیریم باید قیمت. مثلا شما زمانی که میبینید قیمت اینجا با این گلف با کندلستیکایی که میبینید که روند تغییر میده شما میتونید که اینجا شورت بگیرید. یعنی که بیت کوینایی که اینجا خریدین با چند درصد سود؟ با 9% 10% سود باید از بازارش خارج شه. در غیر صورت قیمت پس 9% 10% پایین میاد و تمام سودی که شما گرفته بودین از بین میبرین. و حالا این کانال چندین بار داخل بیت کوین شکل گرفته. این یک کانالش هست، کانال دیگه هست. من تا این فریم روزانه براتون بکنم. اینجا یک منطقه اینجا بزرگتر است نسبت به این منطقه که شما میبینید اینجا و از اون پیش هم اینجا یک کانال فلگ سعودی است که بازار از اینجا تونسته که رشد بکنه. خب اینجا هم که دبل باتام میبینیم که قیمت سر به سر یعنی دو شانه رو میبینیم که قیمت پس دوباره پایین اومده و اینجا هم بازار رو میبینین که عین شکل عین الگو است. اینجا الگوی نزولی میشه پاک کنم براتون. این از بچهای پرایس اکشن بود، درسای جدیدشون هستن. الگویی که شکستنش رو بالا اینا یک نوع استراتژی اندازه‌گیری دارن. اندازه‌گیری که روند قبلیش هم میبینن چقدر سعودی بوده و نظر به اون روند میتونن که حدس بزنن تا کجا قیمت میتونه بره. مثلا اینجا وقتی شکستانده میشه ما نمیفهمیم کجا شکستانده میشه پول بک میزنن، نمیفهمیم تا کدام قیمت بیت کوین خواد بالا رفته. که اگر کدام منطقه عرضه داشته باشیم که نداریم اینجا قیمت بالا رفته. دوم چگونه میتونی بفهمی؟ البته تقریبی میتونی بفهمی. یکی که تا این فریم بلندتر به این لگ حرکتی که اینجا شکل گرفته، ببین اینجا یک لگ حرکتی با این شکل میتونید شما اندازه بگیرین، بیاین دوباره بالای کانال میگذارین و برای شما قیمت بعدی کانال از منطقه که پول بک شروع شده و قیمت مثلا اینجا رسیده شما میفهمید که اینجا شکستانده شده و رو بالا میره. اینجا وصل میکنید میبینید قیمت چند 1,3000 برای شما میده ولی قیمت تا نیست که تا 1,8000 9000 و 10000 هم رشد بکنه. حالا چرا فیکس برای ما نگفته؟ به خاطر که ما هیچ تحلیل فیکس نداریم که 100% بر تو در کدام منطقه دقیقاً باید سودا بکنی. و اگر اینجا هم تو سودا میکردی قیمت 67000 68000 میخریدی و قیمت 1,4000 میفروختی چقدر فایده میگرفتی؟ با مو استراتژی 52% فایده میگرفتی و بعدش روند پایین اومده. تقریبا اگر اینجا خریده بودی منطقه که تو خرید زده بودی پاز دوباره بیت کوین میرسه. به خاطر پول بک است، به خاطر لیکویدیشن است، به خاطر خبرهای بد است، به خاطر جنگ است، به خاطر هر چیزی که بوده قیمت پس میرسید. اگر تو فقط از این استراتژی استفاده میکردی اینجا خرید زده بودی یا اینجا خرید زده بودی دوباره با لگوی حرکتی میفروختی شه میتونستی که این قدر گیرین نگره بگیری و بعدش که دوباره اینجا شکستانده میشه به اینجا میتونستی که دوباره اینجا خرید بکنی. یعنی که یک لگ حرکتی که از اینجا بود اینجا شکستانش رو بالا خریدی نقه فایده کردی دوباره روند نزولی شکل میگیره داخل تایم فریم هفته‌وار روزانه. یعنی روندش نشانده نزولی رو داخل یک کانال هست و زمانی که اینجا شکستانده میشه شما لگ حرکتی که تا اولین بازخورده میباشه شما انتخاب میکنین. حالا مثلا اینجا یا اینجا رو بگیریم بعدش هم بیاریم اینو وصل بکنیم به اینجا که دقیقاً برای ما قیمت‌های نشون میده. قیمت 1,11000 1,10000 برای ما نشون میده. اگر چه ذره بلندتر هم است پایین‌تر بسته شده شاید از اینکه بلندتر باشه قیمت به اون مناطق خودم میرسونه. حالا ما از چی قیاس گرفتیم؟ یعنی که حرکتایی که شروع میشه داخل بازار تمامش اندازه‌گیری شده است. یعنی اندازه‌گیری شده بالا میره. حالا اگر فرض بکنین این منطقه زمانی که شکل گرفته قیمت رو بالا رفت اگر دوباره اینجا شکستانده شه قیمت چقدر میتونه بالا بره؟ خب حالا ما میتونیم که از گریه‌ها استفاده بکنیم اینجا چون تا منطقه‌ای که بازار واکنش شده اینجا است از اینجا شروع بکنیم بگذاریم اینجا قیمت 1,20000 دلار آمریکایی میشه هر واحد بیت کوین. که اگر ما از لگو حرکتی استفاده بکنیم و خطوط اندازه‌گیری شده استفاده بکنیم برای ما نشون میده که قیمت بیت کوین 1,20000 دلار آمریکایی میشه. حالا جنگ بین ایران و اسرائیل خلاص شد، جنگی که خودشون ساخته بودن دل خود خلاص شده، هم قیچی کردن هم بافتن هم گره زدن هر چی دلشون شده
همون کار کردن، فقط قیمت ها را کمک پایین آوردن و قیمت باز دوباره رشد کرده رو بالا. حالا میتونه که ویج میده کنه. اگر که ویج میده نشه تا این فریم 4 ساعته بریم، حالا فرض بکنیم که ویج به اینجا میرسه که فعلا سعودی هستیم، از زمانی که خبرای خوب اومد داخل بازار اینجا بود تا اینجا چقدر رشد کرد؟ 9% تا بالا مثلا 10% است. حالا فرض بکنید قیمت می به اینجا، شما با این نوع کندل انگولف میبینین اینجا مثلا پین بار انگولف روند تغییر خورده و تو شما از این نوع کندلا میبینین میفهمین که این منطقه تقاضا شده برای بیت کوین و بیت کوین از اینجا عرضه خواهد شد و فروخته خواهد شد. حالا خبرای خوب شاید در راه باشه ولی نامده تا هیجان کننده نبوده برای مردم که اینجا رو بشکنن رو بالا و بعد پول بکا سوار شوند تا قیمت 1,20,000 بیت کوین ببرن. ولی اگر اینجا نامد و قیمت آمد اینجا واکنش برای شما نشون، مثلا بیا قیمت اینجا یک کندل دو کندل سرشانه بزنه پس دوباره پایین بیاد، پایین اگر بیاد تا این مناطق میتونه که قیمت بیت کوین پایین بیاد، قیمت بیت کوین پایین بیاد تا کجا؟ تا قیمت 97,000 میتونه که پایین بیاد به خاطر کف کانال نزولیش هست. اگر اینجا رو بالا بشکنه باید بیا اینجا منطقه لیکویدیشن ها رو جمع بکنه و این منطقه رو جمع کنه، یک 10,000 یک 12,000 بیا اینجا قشنگ یک کندل بسته بکنه، پول بک بزنه یا حتی هیچ پول بک نمیزنه، اینجا یک گری شاید بیار بکنه به این شکل و شروع بکنه رو بالا رفتن. یا این که اینجا شکستانده شوه بازار بیا اینجا یک پول بک در منطقه‌ای که شکستانده شده پس دوباره شروع بکنه رو بالا رفتن و این مناطق لیکوید بکنه، این مناطق لیکوید بکنه تا قیمت بلندتر قیمت ببره بیت کوین. یعنی دو نوع حرکت داریم، یک حرکت صعودی و یک حرکت نزولی است که ما منتظر بیت کوین هستیم که این کار انجام بده. اگر نزولی شد به اون شکل نزولی میشه، اگر صعودی شد به اون شکل صعودی میشه که برای شما ما گفته بشه. و اینجا خبرهای خوب است که چین لینک و ماسترکارد همکاری کردن که 3 میلیارد دارنده های کارت ماسترکارد میتونن که بالای آن چین یا بالای چین لینک خریدای خود انجام بدن. چین لینک تراکنش ها را تایید و هماهنگی میکنه، ماسترکارد دسترسی مستقیم به خرید کریپتو را فعال کرده. این گام بزرگ است از سوی پذیرش گسترده وب 3 یعنی اساسا ما طرف وب 3 نزدیک هستیم. حالا میتوانید در امارات با بیت کوین و کریپتو ملک بخرین، یعنی شما آزادانه میتونین برین با کریپتو ملک بخرین داخل امارات و داخل دبی، داخل ابوظبی، هر جایی که خواسته باشین. ترامپ میگوید میخواهد چارچوب قانونی کریپتو فورا روی میز کارش قرار گیرد. همین حالا به میز برسونین، هیچ تأخیری قابل قبول نیست. یعنی می دقیقاً میخوایم چارچوب کریپتو رو برین بالای میز ما بگذارین. اینجا مثلا اکتیویتیش هسته get to my desk as soon as possible, no delay, no ads ONS. یعنی بسیار زود چارچوب کریپتو رو بیارین. بانش این خبراش هست، میتونین داخل توییتر برین ببینین خبرایی که بهتون گذاشتیم. بلک راک 98 میلیون دلار اتریوم خرید تاریخ 24، یعنی امروز تاریخ 25 است، یک روز پیش تاریخ 24 98 میلیون دلار بیت کوین خریده. اگر بریم چکش بکنیم بیت کوین در 24 تاریخ 24 جون 436 میلیون خریده و تاریخ 23 217 میلیون، تاریخ 20 هم 46 میلیون خریده و از بالاتر 639 بزرگترینش اینجا بوده. اگر بریم ETF اتریوم سعی کنیم 24 جون 98 میلیون دلار خریده و 25 تا هنوز معلوم نیست که چند دلار هنوز خریده و تا فعلا که بولش هستیم بالای بیت کوین و اتریوم. و همچنان بریم دانه‌های بیت کوین داخل صرافی‌ها ببینیم. خروجی‌های دانه‌های بیت کوین 77,000 دانه در 30 روز، 2,000 دانه در 7 روز گذشته، 700 دانه در 24 ساعت گذشته. ولیم زیاد نشان نمیده. روندش نزولی است. بالانس یعنی دانه های بیت کوین داخل صرافی‌ها روز به روز پایین شده رئیس، قیمت روز به روز بلندتر شده باید بره به خاطر دانه ها کم میشه. و حالا ببینین قیمتش 2.08 میلیون دانه بیت کوین داخل صرافی‌ها است و اینجا در بالا چند 2.71 میلیون تقریبا از داخل صرافی‌ها ناپدید شدن برآمده و مردم حفظش کرده پیش خود نگاهش کردن. و زمان بوده که قیمت بیت کوین 39,000 بوده که مردم خریده و از داخل صرافی‌ها بردن داخل لجر، داخل تریزر، داخل هاردولت‌های خود ماندن. اگر میخواین هاردولت داشته باشین لینک هاردولت در دسکریپشن هست، میتونید داشته باشین. اگر میخواین کدام جای برین بیت کوین بخرین در افغانستان هستین، میتونین جای برای شما بایننس هست که کدش اینجا هست، لینکش هم در دسکریپشن هست، میتونین برین ثبت نام بکنین. اگر میخواین فیوچرز بازی بکنین یا میخواین که معاملات آتی داشته باشین داخل کیسکس و میکسی، کدام لینکاشون در پایین هست. شما به خاطر که در اروپا نمیتونین با بایننس فیوچرز بازی بکنین، با میکسی و کیسکس میتونین که کار انجام بدین. پس میتونین اونجا ثبت نام بکنین. کیسکس بدون اعراض هویت میتونین ترید بکنین، هر قدر پولی که خواسته باشین تا 30 دانه بیت کوین میتونین ویدرا بکنین و دیپوزیت بکنین. یعنی یک پول بسیار زیاد را میتونین اونجا ترید بکنین و بدون از اینکه کسی بشناسه که شما چیکار هستین، کی هستین، کی نیستین، میتونین اونجا که ترید انجام بدین. و بریم در مورد اتریوم هم صحبت بکنیم، خلاصه بکنیم. اتریوم بیت کوین در مقابل اتریوم افت میبینم بعدش دوباره رشد داره. هر قدری که رشد زیادتر بکنه به نفع اتریوم نیست و هر قدر که این نزولی باشه به نفع اتریوم است، چون پول سرازیر میشه از داخل
بیت کوین داخل اتریوم و این چارت BTC اتریوم است، یعنی بیت کوین در مقابل اتریوم است و دامیننس بیت کوین هم ببینید تقریبا یک شکل است. اینجا مثلا بیت در مقابل اتریوم است و اینجا مارکت کپ بیت کوین است. هر زمانی که مارکت کپ بیت کوین پایین میاد رشد اتریوم هم شروع میشه. وقتی که مارکت کپ بیت کوین بالا میره بیت کوین رشد میکنه ولی اتریوم نه آنچنان رشد میکنه و کندل ها هر قدر سرختر شه به فایده اتریوم است و فایده آلت کوین است و هر قدر کندل ها سبزتر باشه در چارت بیت کوین در مقابل اتریوم یا در دومیننس بیت کوین، هر قدر چارت های سبز ببینیم به معنای ازی است که پول زیاد داخل بیت کوین میاد و هر قدر چارت سرخ ببینیم هم قدر پول وارد آلت کوین ها میشه. بریم اتریوم داخل بازار امریکا ببینیم روندش به چه شکل است. این از تحلیل های قبلی است که برای شما ماندم که منطقه تقاضا است و از این قیمت بالا رفته و دوباره میتونه که اینجا پول بک رو بزنه، پول بک 50% خود بزنه. پول بک 50% میتونه که قیمت های 2343 2340 قیمت های باشه که ما بتونیم لانگ بگیریم، به شمول خودم لانگش میگیریم، یعنی میخریم زیادتر اتریوم تا بتونه که بالا بره، یا این که اینجا رو بشکنن رو بالا و یک کندل تاییدی برای من اینجا بوده که از اینجا لانگش بکنن رو بالا تا قیمت چند تا قیمت های 3000 و بالای اتریوم زیادتر بولش هستم تا بیت کوین، به خاطر اتریوم جای و پتانسیل بسیار بلند فعلا داره که بتونه زیادتر رشد بکنه، چون بیت کوین واقعا خوب رشد کرده و خوب درخشیده در سالهای اخیر ولی اتریوم اونقدر ندرخشیده و نوبت از این که بدون شک میرسه و کسی برنده میشه کسی که پیش از پیش بالای سرمایه گذاری کرده باشه، نه زمانی که اتریوم خوب بالا رفت در فرقای سر باز برین بخرین تکفاق وقتی که ترسیدین بفروشینش و همین وقت خوب خرید برای اتریوم است که داشته باشین. یک اتریوم فعلا $2441 آمریکایی داخل بازار آمریکا است که تاریخ 25 جون است. اگر شما این ویدیو مرا 2 سال بعد ببینین بعدش این قیمت ها برای شما یک آرزو خواهد بود. این قیمت ها برای شما یک آرزو خواهد بود. میگفتن ای کاش 2000 ما میرفتم اتریوم میخریدم که امروز $6000 ما سودایش بکنم. سال 2026 و 27 قیمت های اتریوم شما بالاتر از $4-5-10,000 آمریکایی خواهد دیدین. حالا اگه 10000 نبینین بالاتر از 5000 که من میتونم گارانتی براتون بخیرم که میبینینش. و بازم قبل از خرید حتما برین ریسرچ تون خودتون بکنین، در موردش تحقیق بکنین، بعدش برین بخرین. همیشه وقت تنتون سالم باشه، جیبتون پر از پول باشه، در کنار فامیلتون باشین. الله حافظ، نگهدار همه شما.